جناب آقای افضل سعید، شما فاطمه دختر اکبر رو قبول دارین؟ جناب آقای افضل سعید، شما فاطمه دختر اکبر رو قبول دارید یا نه؟ افسر؟ جناب عاقد منتظر جوابشه. جناب آقای افضل سعید، شما فاطمه دختر اکبر رو قبول دارید یا نه؟ بله، قبول دارم. هنوزم اینجا نشستی افضل؟ الان باید تو اتاقت باشی. الان میرم. فاطمه دختر خیلی خوبیه، هیچ وقت ناامیدت نمیکنه. یک کسی اعتماد ندارم. افضل قراره یه زندگی جدید رو شروع کنی. برای رونمایی هدیه گرفتی دیگه؟ نه، نگرفتم. ولی باید به عروس هدیه بدی. این انگشتر رو بگیر، اینو بده بهش. اینا همش مسخره بازیه. همین رفتاراست که باعث میشه زن به مرد سوار بشه. زن داداش قبلی رو فراموش کردی؟ لطفاً تو دخالت نکن. من که دخالت میکنم دارم واضح میگم، لازم نیست انقدر بهش بها بدین. این که دیوونه است افضل، ولی یه چیزی درسته. اگه از الان اباحت داشته باشی این به نفع همه خواهد بود. جیسے